سلام دوستان، خوش اومدین به دومین قسمت از پادکست فارسی با من. ممنونم به خاطر نظرات و پیشنهادات خوبتون و خیلی خوشحالم که پادکست قسمت اول مورد توجه و استقبالتون قرار گرفت. امروز میخوایم با همدیگه جوک ها و میم های زبان فارسی که توی شبکه‌های اجتماعی خیلی رایج هستن رو با هم بخونیم و البته براتون تفسیرش هم میکنم. یکی از راه‌هایی که بخواین بفهمید که چقدر نسبت به اون زبونی که دارید یاد میگیرید تسلط دارین اینه که جوک‌های اون زبون رو بتونید بفهمید و براتون خنده‌دار باشه. البته من در این قسمت سعی کردم جوک هایی که حالت عمومی تر دارن رو انتخاب بکنم و کمتر وارد جوک ها و میم هایی میشم که نیاز به دانش خیلی زیادی از فرهنگ ایرانی داره. به هر حال اگر موضوعی داره که باید توضیح بدم حتما بهتون توضیح میدم. شاید شما هم اینا رو توی زندگی روزمره خودتون حس بکنید و بتونید باهاش ارتباط برقرار کنید. خب بریم که با همدیگه اولین جوک یا میم رو بخونیم. خب اولین میم: قیافه کولر وقتی جلوش چایی میخورم. خب نکته‌ای که اینجا وجود داره اینه که ایرانی‌ها عاشق چای هستن. اکثر ایرانی‌ها عاشق چای هستن و جزو نوشیدنی‌های گرم محبوب توی ایران هستش و به کسایی که خیلی خیلی چای دوست دارن میگیم چایخور. چایخور. من چایخور هستم. یا مثلا اگر دوستت چای دوست نداشته باشه و زیاد نخوره میگه من چایخور نیستم. برای چایخورها فرقی نمیکنه دما 40 درجه باشه یا منفی 10 درجه باشه. چایشون همیشه باید آماده باشه و وقتی که توی گرمای تابستون 41-2 درجه چای میخوری خب کولر طبیعتاً تعجب میکنه. میم بعدی: وقتی رفیقم سیبیل میذاره، چیزی که فکر میکنه شده، چیزی که واقعا شده. این میم رو من در میم های انگلیسی زبان هم و فرهنگ های دیگه هم دیدم، اما دلیلی که گذاشتم اینه که یه اشتباه تایپی یا یه اشتباه املایی داره. یه کلمه رو غلط نوشته و جزو اشتباهات رایجی هست که حتی افرادی که زبان مادریشون فارسی هست و توی ایران تحصیل کردن هم این کارو میکنن. اون هم این کلمه است، میذاره. خیلی ها این کلمه رو با رزه می نویسن که غلط هست. درستش با دال زال هستش. شاید بپرسین چرا؟ دلیلش هم اینه که اصل کلمه میگذارد بوده و در فارسی گفتاری گ حذف میشه و میگیم میذاره، اما املای کلمه همچنان باید دست نخورده باقی بمونه و با دالزال نوشته بشه. بریم میم بعدی: وقتی در حال حموم کردنی که یهو از تو کوچه صدای دعوا میاد. سریع حوله رو پیچیده دور خودش و اومده نگاه کنه ببینه چه خبره. اغلب این اتفاق ها میفته. توی کشور شما چطوره؟ وقتی اینجا دعوایی میشه یا تصادفی میشه، مردم اکثرا وای میسن تماشا میکنن و میخوان ببینن که چه اتفاقی افتاده یا چجور خسارتی وارد شده. میم بعدی: در 99% مواقع وقتی کسی در اتاقمو باز میکنه در این حالتم. برای من موضوع جالب تریه. من توی خونه کار میکنم و
بین هر چند ساعت کار یه بازه‌ای رو برای استراحت تعیین میکنم. مثلا 2 ساعت کار میکنم، نیم ساعت استراحت میکنم. جالب اینجاست زمانی که مشغول کار هستم کسی نه وارد اتاقم میشه نه صدام میکنه. اما به محض اینکه تایم استراحتم میرسه همه با من کار دارن و یهو وارد اتاقم میشن و من رو در این حالت میبینن و بعد فکر میکنن تو که بیکاری؟ تو چرا هیچ کاری نمی کنی؟ در صورتی که واقعا تا همین 5 دقیقه پیشش مشغول کار بودم. باور کنید. اما خب چیزی که اونا میبینن و باور میکنن، نه چیزی که من میگم. برای شما همین اتفاقا افتاده؟ خب میم بعدی. این میم شاید بیشتر برای نوجوانها و مخصوصا دخترها باشه. من مامان میتونم؟ مامانم نه. من که هنوز نگفتم چی میخواستم. شما هم تو دوران کودکیتون و نوجوانیتون چنین تجربه داشتین؟ چون اکثر مامانا میدونن خواسته ای که بچهشون داره قطعاً خواسته ای هست که باید بگن نه و ردش کنن. برای همین قبل از این که کامل کنه حرفشو مامان میگه نه. میم بعدی. وقتی میبینم دوستم دقیقاً همون عکسی که توش زشت افتادم رو واسه تبریک تولد استوری کرده. واقعاً چرا؟ شاید از دید ما زشته و از دید اون قشنگه. میم بعدی. بعد از 2 ساعت تلاش موفق میشم گوشیمو از بچه فامیل پس بگیرم. گالریم. تقریباً هر کسی این تجربه رو داشته. میم بعدی. وقتی دوست صمیمیم بدون اینکه اطلاع بده غیبت میکرد. غیبت کردن یعنی چی؟ یعنی شما روزی که باید برید مدرسه یا دانشگاه سر کلاس درستون حاضر نمیشین. حالا میتونه به دلیل بیماری باشه یا حتی به این دلیل باشه که خواب مونده باشین و بیدار نشده باشین به موقع. بین دوستای محصل، کسایی که مدرسه و دانشگاه میرن و خیلی با همدیگه صمیمی هستن، این کار رایجه. قبل از اینکه نرن یا تصمیم میگیرن که فردا غیبت بکنن حتما به دوستشون اطلاع میدن و میگن که من فردا نمیام مدرسه، من فردا نمیرم دانشگاه. میم بعدی. خانوادم. ایشالله زن میگیره آدم میشه. من و زنم. ایشالله در واقع انشاءالله بوده و یک کلمه عربی هست که توی فارسی گفتاری میگن ایشالله و معناش یعنی اگر خدا بخواهد. اگر خدا بخواد زن میگیره و زمانی این حرف رو میزنن، یعنی زمانی از ایشالله یا انشاءالله استفاده میکنن که امید انجام چیزی یا اتفاقی رو داشته باشن و برای اینکه اون اتفاق خاص بیفته امیدوار هستن. حالا زن میگیره یعنی چی؟ یعنی ازدواج کنه و برای مردها این عبارت به کار میره. برای آقایون به جای ازدواج کردن میتونیم بگیم زن گرفتن، برای خانما میگیم شوهر کردن. پس میگه ایشالله، یعنی اگه خدا بخواد ازدواج میکنه آدم میشه. حالا آدم میشه یعنی چی؟ واقعا نمیدونستم این یه جمله انقدر میتونه معنا مفهوم داشته باشه که بخوام در موردش توضیح بدم. حالا آدم میشه. آدم میشه یعنی چی؟ یعنی که طرف سر به راه میشه، یعنی از اون کارای عجیب غریب و بچگونش دست بر میداره و میچسه به زندگیش، میره سر کار، پول در میاره، خانواده تشکیل میده و توی فرهنگ ما این یه باور قدیمی هست که فکر میکنن اگر پسری
ازدواج بکنه یا به اصطلاح زن بگیره آدم میشه. یعنی دست از بچه بازی و بازیگوشی بر میداره و میچسه به زندگیش و پیشرفت میکنه که عکس هم میبینین. میگه من حتی اگر زن هم بگیرم اینجوری لباس دایناسور میپوشیم و میریم توی خیابون. یعنی بعد از ازدواج هم آدم نمیشن. بعدی، درمان قطعی دندان درد در ایران. فعلا با اون ورت بخور. ولی واقعا جواب میده. شما تا حالا همچین حرفی رو شنیدین؟ بگید که دندونم درد میکنه و بعد بهتون بگن با اون ورت بخور. آره یا نه؟ خب بعدی، ایرانیا وقتی از خونه میرن بیرون، آخیش پوسیدم تو اون 4 دیواری. وقتی بر میگردن هیچ جا خونه خود آدم نمیشه. راست میگه. برای شما چطوریه؟ شما هم اینجوری هستید یا نه؟ خب بریم یه کلمه رو معنی کنیم. 4 دیواری. 4 دیواری یا همون 4 دیواری به معنی همون خونه هستش یا یه جای بسته که معمولاً این کلمه بار معنای منفی داره. کلمه خونه رو به کار نمیبره. مثل یک جایی توصیفش میکنه که با 4 تا دیوار محصور شده. انگار اونجا گیر افتاده. پس بار معنایی خیلی مثبتی نداره. یه اصطلاح دیگه هم با 4 دیواری بهتون یاد بدم که ایرانی‌ها خیلی به کار میبرن. میگن 4 دیواری اختیاری. حالا یعنی چی؟ یعنی خونه خودمه و اختیارش با خودمه. یعنی هر کاری دوست دارم میکنم. مختارم اینجا هر کاری بکنم. به کسی ربطی نداره. 4 دیواری اختیاری. آخرش رو هم براتون معنی کنم و بریم سراغ میم آخر. زمانی از این کلمه استفاده میکنین که از یه موقعیت سخت و دشوار رد شدین و به یه راحتی و آسودگی رسیدین. آخیش بالاخره امتحانات تموم شد. یا مثل این میم، آخیش پوسیدیم توی اون 4 دیواری. پس وقتی از یه شرایط و موقعیت سخت و طاقت فرسایی میاید بیرون و اون رو رد میکنید، اولش میگین آخیش و بعد ادامه جملتون رو میگین. خب بریم آخرین مورد هم بخونیم. آدم تا وقتی شروع نکنه به نوشتن رزومه نمیفهمه هیچ گوه خاصی نیست. خب معنای لغوی گوه همون مدفوع هستش که به عنوان فحش و حرف زشت توی فارسی گفتاری خیلی به کار میره و معمولاً مثلا کسی رو اگر بخواید تحقیر کنید میتونید بهش بگین که تو هیچ گوهی نیستی. این که میگه وقتی که میخوام رزومه بنویسم میفهمم که هیچ گوهی نیستم، یعنی ارزشی ندارم و آدم خیلی مهمی نیستم. یا اگه این رو به کسی خطاب کنید یعنی دارید تحقیرش میکنید و بهش میگید که تو ارزشی نداری، آدم مهمی نیستی. خب بچه پادکستمون رو همینجا تموم میکنم. اگر از این موضوع خوشتون اومد و دوست داشتین بیشتر در مورد میم ها و جوک های فارسی براتون توضیح بدم، حتما تو کامنت ها به هم بگین و برام بنویسین که قسمت های بعدی میم ها و جوک های فارسی رو براتون درست بکنم یا نه. مورد دیگه هم که خیلی دوست دارم بدونم اینه که شما چقدر با این میم ها و جوک ها تونستین ارتباط برقرار کنین
و براتون چقدر خنده‌دار بود؟ اصلا خنده‌دار بود یا نه؟ اینها رو هم برای من توی کامنت ها بنویسین. اسم من عسله. مرسی که همراه من بودین. دوستتون دارم. خداحافظ.